चाहत तू मेरी पहली, पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह मेरे खुदा मेरे खुदा. اما آیزا، ما همه فکر میکردیم که تو و دانیال. داداش بسه، من و دانیال فقط دوستی. اون هیچ وقت در مورد من فکر دیگه ای نکرده. و تو که همیشه. شما که میدونی دخترها تو اینجور موارد یه خورده احساساتی و احمقن. شما فرض کنین که حماقت کردم که در مورد دانیال رویا بافی‌های الکی داشتم. داری میگه احساساتت الکی بودن؟ یا نه واقعا تو الان داری ادا در میاری؟ الکی بوده، شک نکنین. دانیال بهت چیزی گفته؟ یا اون یکی دیگر رو دوست داره؟ نمیدونم. اما دیگه ازدواجی در کار نیست. ولی ما دوستای خوبی میمونیم. و داداش شما هم لطفاً دوستیتون رو همینجور نگه دارین. نباید اتفاقی بینتون بیفته. دوستی بدون هیچ قصد و غرضی با رضایت جفتتون خوبه. دانیال پسر خیلی خوبیه. خوبه که الان واقع بین بودین و تصمیمتون رو درست گرفتین، وگرنه در آینده حتما پشیمون میشدین و زندگیتون نابود میشد. حق با شماست. اما داداش با مامان حرف میزنی مگه نه؟ نگران نباش. داداش شما خیلی خوبی. سلام، صبح بخیر. صبح بخیر. صبح بخیر. چی شده؟ چرا نیومدی؟ راستش خیلی دیر بیدار شدم و شما هم رفته بودین، میدونی؟ که اینطور. خوب شد حداقل خوب خوابیدی. حالا برنامه چیه؟ میری بیمارستان؟ داداش من میخواستم که مهندسا رو ببینم تا کارای بیمارستان رو زودتر شروع کنیم. نظرت چیه؟ آره خوبه. سر میز مفصل حرف میزنیم. خب چطوری؟ خوبه. بریم بشینیم. بریم. ایاز اونا که در مورد ازدواج دانیال و آیزا چیزی نمیگن. خانم آخه ما چطور میتونیم خودمون ازشون سوال کنیم؟ یه خورده منتظر باش، ممکنه که زنداداش به حرف بیاد. بیا پسرم، بیا بشین. فکر کنم مامان باز موضوع ازدواج آیزا رو پیش کشیده. مامان چرا مثل مادرای سنتی دنبال ازدواج آیزا هستین؟ همه مادرای دخترداری اینجوریه. اما مادرای تحصیل کرده امروزی باید یه جور دیگه فکر کنن.
بذارین آیزا درسشو بخونه و تحصیلات عالی داشته باشه. بذارین به یه جایی برسه، اون وقت به فکر ازدواجش باشین با کسی که اون خوشحاله. منم دارم همینو میگم. سن ازدواج و خواستگار همیشه نمیمونن. هر دوشون زود از دست میرن. حالا شما دوتا بشینین و تماشا کنین که دانیال تو آمریکا ازدواج میکنه و برمیگرده. پس این یعنی این که دانیال واسه آیزا گزینه خوبی نیست. چی میخوایی بگی؟ مامان، دانیال و آیزا فقط دوستن و نمیخوان با هم ازدواج کنن. اینو کی بهت گفته؟ آیزا گفته. اما آیزا که دانیالو... مامان لطفاً درک کن، من بهت توضیح میدم. حداقل اسمشو بگو. اونی که دوستش داری. اسمش آره، خب یه اسمی داره دیگه. یا نمیخوای به من بگی؟ نه، یعنی الان نمیتونم بگم. چرا؟ چون خودم هم نمیدونم که اونو اصلا دوستش دارم یا نه. یعنی تو دلمو شکستی به خاطر کسی که هنوزم ازش مطمئن نیستی؟ نه آیزا، گوش کن آیزا، تو برام خیلی مهمی. ارزش زیادی برات قائلم. خب باشه، هر وقت مطمئن شدی حتما به من میگی نه؟ اول از همه به تو میگم، قول میدم. ولی بهتره زودتر مطمئن شی، نشه که تو هم مثل من دیر کنی و اون مال یکی دیگه بشه. بیا اینجا دخترم، بشین. موضوع چیه آیزا؟ امروز صبحونتم درست نخوردی. چی شده دخترم؟ مامان چیز خاصی نیست، فقط گرسنم نبود. من ازت ناراحتم دخترم، اصلا کار خوبی نکردی. مگه چی کار کردم؟ دیگه به منم دروغ میگی؟ به مامانت دروغ میگی؟ یه مادر از رفتارای بچه‌هاش میتونه حرف دلشونو بفهمه. وقتی 9 ماه بچه توی شکم مادرشه و زندگیشو از وجودش میگیره، اون وقت به حکم خدا هر ذره وجود مادر با نفسهای بچهش گره میخوره. مامان کافیه عزیزم، کافیه، گریه نکن. دخترم اون مال تو بود، تو خودت از دستش دادی با بیخیالیت. نه مامان، اون هیچ وقت مال من نبود که بخوام از دستش بدم. تازه دانیال
هیچ وقت بهم قولی نداده بود. اون همیشه بهم میگفت که آیزا بین ما غیر از حس دوستی که هست چیز دیگه ای باقی نمونده. دوستی؟ فقط دوستی؟ واسه همین من مخالف این صمیمیت و دوستی پسر و دخترم. خدا که بی دلیل حد و حدود تعیین نکرده. حتما یه حکمتی داری دیگه. من فقط براش یه دوست بودم، ولی اون برای من یه عشق مامان. نه دخترم، اون عشقت نیست، بلکه عشقت بود. کافیه. داداش دانیال، مامان هیچ وقت راضی نمیشه. ولی باید راضیش کنیم رافه. شما از کی احساستون به اون دختر جدی شد؟ اونو از کی میشناسین؟ شناختنو که درست نمیشناسمش، فقط چند باری همینجوری اتفاقی دیدمش. آیزا از بچگی کنارتون بوده. اونو همون قدری میشناسین که خودتونو میشناسین، ولی شما حتی عاشق اون نشدین. حالا یه دختری هست که فقط چند بار دیدینش و بعد تصمیم گرفتین همه عمر رو باهاش بگذرونین. شاید عشق همینه. اما اون بیوه است، ولی این که تقصیر اون نیست. مگه ارزشش به خاطر این کم میشه؟ برای من اون فقط فیده است. کسی که با همون نگاه اول قلبم به تپش افتاد. برای دوباره دیدنش من همون جاهایی که دیدمش میرم و دعا میکنم که الان اونجا ببینمش. من واقعا عاشقش شدم. اینو مطمئنم حسش میکنم. و اگه مامان راضی نشد؟ مجبورم ازش سرپیچی کنم، نه اینکه بخوام خلاف میلش کاری بکنم، ولی با کس دیگه هم ازدواج نمیکنم. داداش، ویدا، داری چی کار میکنی مادر؟ مامان، میخواستم واسه ظهر غذا درست کنم. من که اصلا دلم برنج و نخود نمیخواد. یه کاری کن، امروز سبزی درست کن. سبزی؟ آره، من الان میرم میخرم. شما بمونین، من میرم میخرم. نه عزیزم، من دختر جوونم رو بفرستم سبزی فروشی؟ نمیخواد، خودم میرم.
اصلا نمیدونم پولی برای مامان مونده یا نه. ما که هرچی پول داشتیم و جمع کردیم و پول عمل بابا رو دادیم. هزینه ها رو هم که کامل ندادیم. الان دکتر اسکندر چه فکری در موردمون میکنه؟ مینا تویی؟ اونم اینجا؟ چرا؟ از دیدنم خوشحال نشدی؟ معلومه که از دیدنت خوشحال شدم، ولی واقعا سورپرایز شدم. خب سورپرایز همین جوریه دیگه. بشین. تو کی برگشتی؟ 2-3 روزه اومدم. میخواستم بهت بگم که باید با هم باشه، پس قراره با هم کار کنیم. انشالله. داداش این کدو کیلویی چنده؟ کیلویی 130 روپیه. 130 روپیه؟ عرب چه؟ این بامیه چی؟ کیلویی 107 روپیه. 107 روپیه؟ داداش این بروکلیه چطور؟ آبجی همه ی قیمت ها رو اونجا رو دیوار زدم. هر چی میخوای از اونجا نگاه کن. تو خونه نه پیاز داریم نه گوجه فرنگی. آخه بدون اینا که نمیشه غذا درست کرد. آبجی هیچی نمیگیری؟ الکی این هم ازم پرسیدی حالا دست خالی میری. نمیتونم این از کجا میاد. بابا رو نمیبینی؟ نه امروز نمیتونم، راستش دیرم شده. امروز برنامه خاصی داری؟ نکنه با شخص خاصی قراری چیزی گذاشتی ها؟ آره برنامه دارم.
اما با باباتون. میخواستم بگم حتما یکی هست تو زندگیت، یه نفر خاصی که باهاش سر قرار بری، یعنی شاید نامزدی چیزی. آها، نامزد؟ حتما یکی هست که خوشت بیاد. کجایی؟ خیلی خوب، درسته. بعداً باز میبینمت. خداحافظ. باشه، مراقب باش. خداحافظ. سلام علیکم. برادر، میخواستم انگشترم رو بفروشم. این قدیمیه، نگینش هم خیلی ارزونه. ولی این که نگینش الماسه. الماسش به درد نمیخوره، فقط طلا مهمه. بقیهش به دردمون نمیخوره. خب شما اینو چند ازم میخرین؟ معلومه پول نیاز داریم، واسه همین 15,000. فقط 15,000؟ میتونین مغازه دیگه هم ببرین. نه خیر آقا، شما یه مهربونی کنین لطفاً. نهایتش 18,000، از این بیشتر نمیتونم. خیلی خوب، چاره ای نیست، میفروشمش. بفهم. ممنونم. بسرم این انگشتر الماسه، تمیزش کن و تو جعبه الماس ها بذار. چشم آقا. خیلی مراقبش باش. رافع، بیا از داداشت بپرس، به من بگو که این واسه کدوم دختری به آیسا را رد کرده؟ مامان، داداش که از هیچکی خوشش نمیاد. تو لطفاً از این طرفداری نکن. مامان، من که امروز اصلا از داداش طرفداری نکردم. برعکس از صبح دارم دم گوشش میخونم و خیلی هم سرزنشش کردم و داداشم خیلی خجالت زده است. خجالت زده است؟ آخه من دیگه چجوری با آبجی نفیس چش تو چشم حرف بزنم؟ مامان، خواهش میکنم. پسرم، اونا خانواده محترمی هن و ما هم سر حرفمون هستیم. آخه ما همون قدری که برای دخترمون ارزش قائلیم، همون قدرم برای دختری بقیه ارزش قائلیم. مامان جان، به جون شما من هیچ وقت به آیزا قولی نداده بودم. همیشه هم براش ارزش و احترام زیادی قائل بودم. ببین عزیزم، ولی اون تو رو خیلی دوست داره. اما مامان، اگه من محبتشو با محبت جواب ندم که در حقش ظلم کردم. ما بعد ازدواج نمیتونیم خوشحال باشیم. مامان، داداش داره راست میگه. به خاطر خوشحالی بزرگا این دوتا خودشونو فدا میکنن، ولی همه عمرشون نمیتونن خوشحال بمونن. پس چیه؟ به من بگو موضوع چیه؟ میخواد با کی ازدواج کنه؟ کیو دوست داره؟ با کی خوشحال میشه؟ حداقل به منم بگین. فعلا که داداش هیچکیو دوست نداره.
مامان اگه همچین چیزی حقیقت داشته باشه اول من خبردار میشم. منم فوراً میام به شما میگم. مامان من اول از همه به شما میگم، ولی به هم قول بدین که اونو قبولش میکنیم باشه؟ ببین، اگه از این دختر قرتی خارجی ها انتخاب کردی من هیچ وقت قبولش نمی کنم. ولی اگه دختر پاکستانی باشه، از یه خانواده خوب و محترمم باشن، قول میدم خودم برات میرم خواستگاریش. منم بهتون قول میدم عروسی که دوست داریم براتون بیارم. خب پس مشکل حل شد. حالا میرم آشپزخونه ببینم واسه شام چی درست کردن. وایسا، ما هم باهات میاییم. از اتاق بیا بیرون، همه روزو تو اتاقت بودی. بریم. خب خاله، لطفاً با من تعارف نداشته باشین. ناراحت نمیشین که ما هر روز اینجوری میایم خونتون؟ نه دخترم، چرا ناراحت شم؟ با اومدن شما حس میکنم عزیزام اومدن. خوشحال میشم کسایی هستن که به یادمونن. خاله ویدا کجاست؟ نمیبینمش. دخترم تو آشپزخونه است، شاید داره چایی درست میکنه. بگین ببینم چایی میخورین یا شربت؟ خاله من چایی میخورم. الان میرم پیش ویدا و با هم درست میکنیم. دخترم چرا میری اونجا؟ اونجا خیلی گرمه. نه خاله، این چه حرفیه؟ گرمی همه جا هست. خونه ما هم خیلی گرمه. خیلی خوب، هر جور خودت راحتی. آره، در ضمن ویدارم میبینم. اینجا داداش پیشتون هست. خب پسرم تو بگو چطوری؟ خوبم، ممنون. پسرم مامانت چطوره؟ مامانم خوبه، خدا رو شکر. اونم همراهتون می آوردین آشنا میشدی. راستش مشغول کارای خونه بود، واسه همین نتونست بیاد. زنده باشه. شما چرا اومدین؟ الان چای رو می آوردم. اومدم تو رو ببینم. نکنه خوشت نیومده اومدم اینجا؟ خوشم اومد، خیلی خوشم اومد. پس چرا اینقدر ناراحتی؟ همین جوری داشتم فکر میکردم اگه منم خواهر میداشتم مثل شما میبود. مثل شما میبود یعنی چی؟ منم همیشه همین شکایت رو داشتم که چرا خواهر ندارم. ولی ببین الان تو رو پیدا کردم. گاهی خدا آدمو غافلگیر میکنه. خدا خیلی مهربونه. پس از الان این تعارفات تموم میشن. دیگه از الان دوستی خواهرانه داریم. گاهی اوقات هم با هم دعوا میکنیم. هر کی شروع کنه خودش باید بیاد معذرت خواهی کنه. باشه؟ باشه. پس بریم. چایی. دیگه نبینم اینجوری غمگین باشی یا؟ اتفاقه. زندگیم همینه و همین جوری هم میگذره. سایم منو خیلی دوست داشت، انقدر زیاد که هیچ کی کسی رو دوست نداشت. ولی متاسفانه عمرش خیلی کوتاه بود. وقتی رفت همراهش هرچی عشق و محبت بودم از زندگی من رفت. همه ی عزیزانم دونه دونه ازم جدا شدن. عمو جونم، زنمو،
آبجی فریه و بعدشم بابا. ویدا، دیگه تنها نیستی. ما همه کنارت هستیم، همیشه هم میمونیم. حالا ببین. متاسفم دوباره گریم گرفت. اصلا چایی که آوردین و نخوردین. نخوردم، چاییت خیلی خوشمزه بود. و لطفاً دیگه نگو شما. همین الان حرف زدیم. فقط تو. مامان چای. ویدا، دخترم باید تصمیمات خدا را قبول کنی. باید دوباره به زندگیمون ادامه بدیم. دین ما اصلا به زن سخت نگرفته. برعکس اون قدری بهش مسئولیت داده که در توانشه و میتونه اون کارا رو انجام بده. اونایی که رفتن رو نمیتونیم برگردونیم. اما دخترم، نمیشه که ما با اونا بمیریم. चाहत तू मेरी पहली पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह।